الان ارتباطمون برقرار شده. میلاد آسانی پور عزیزم اینجاست و قراره که با شیخ دیاباته صحبت بکنیم که من بهش سلام میکنم. خیلی خوشحالم که باهاش صحبت میکنم، کسی که غیر از اون اتفاقات فوتبالین اخلاق فوق‌العاده‌اش توی ذهن هواداره فوتبال موند و یه خاطره خیلی خوش به نظر من به جا گذاشت از خودش. شیخ سلام، وقتت بخیر. Je te dis bonsoir. Merci. ممنونم از شما. سلامت باشی. بگو راجع به آخرین شرایط و آخرین وضعیتت، رفتن از استقلال و پیوستن به باشگاه جدید، خاطراتی که در ایران داشتی رو با هم مرور خواهیم کرد. الان آخرین وضعیت خودت رو بگو، بعد راجع به استقلال با هم صحبت کنیم. Puis t'es parti d'Istiklal et puis ton nouveau club, etc. Ton nouveau contrat. Ouais, je suis d'Istiklal. من از استقلال رفتم. Actuellement, j'ai signé au Qatar. توی قطر قرارداد امضا کردم. Et déjà, je voudrais dire merci à tous les Iraniens. میخوام از همه ایرانی ها تشکر کنم. Merci à tous les supporters de Istiklal. از همه هواداران استقلال تشکر کنم. Et merci à tous les gens qui ont été gentils avec moi, à tous les gens qui m'ont soutenu. و از همه مردمی که با من مهربان بودن در تمام طول مدتی که بودن و از من حمایت کردن. به عنوان از شما هم تشکر. متشکرم. به عنوان یه بچه اکباتان دلت چقدر تنگ شده برای تهران و ایران؟ Un enfant d'Ekbatan. Comment Téhéran t'a manqué? Oui, c'est vrai que ça manque un peu parce que j'ai connu de bonnes personnes en Iran. بله، خیلی دلم تنگ شده به خاطر اینکه افراد خیلی خوبی رو من تو ایران آشنا شدم باهاشون. Ekbatan me manque aussi. Pardon, est-ce que tu peux répéter? Mon quartier Ekbatan me manque aussi. محلم اکباتان هم دلم براش تنگ شده. از استاد آزادی me manque aussi. استادیوم آزادی هم دلتنگشم. چه اتفاقایی افتاد که اصلا از استقلال جدا شدین؟ یعنی حالا با تمدیدی اتفاق نیفتاد، ادامه همکاری اتفاق نیفتاد، خود یه توضیح به ما میدیم؟ Qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi en fait t'as quitté Istiklal? Pourquoi t'as pas prolongé ton contrat avec Istiklal? Alors là, c'est une longue histoire. داستان طولانی داره. Ce que je peux dire, quand je suis parti en Iran, j'avais signé 2 ans de contrat. زمانی که به ایران اومدم 2 سال قرارداد امضا کرده بودم. Après, je suis resté jusqu'à la fin. تا پایان قراردادم باقی موندم. Quand les 2 ans de contrat ont été terminés, j'étais obligé de partir. 2 سال قراردادم به پایان رسید و خب مجبور بودم که برم. C'est pour ça que je suis parti de Istiklal et de Iran. برای همین بود که استقلال و ایران رو ترک کردم. اگه تمایلی وجود داشت برای در واقع ادامه همکاری و اینکه قرارداد تمدید بشه و شما بتونید بمونید توی استقلال، این پیشنهاد میپذیرفتی؟ Est-ce que tu accepterais? Alors, je pouvais accepter si les supporters, en fait, grâce aux supporters, je pouvais accepter. به خاطر هواداران بله میپذیرفتم. Parce que les supporters, ils m'ont soutenu jusqu'à la fin. Ils ont été. به خاطر اینکه هواداران فوق‌العاده بودن و تا انتها من رو حمایت کردن، پشتیبانی کردن. یعنی نکته‌ای که از استقلال بیشتر خاطرت مونده اصلا هواداره استقلال، درسته؟ Le plus important d'Istiklal, c'est les supporters. Oui, c'est sûr et certain. بله، قطعاً. Moi, je peux même pas parler d'Istiklal. حتی بدون هواداران من حتی نمیتونم راجع به باشگاه استقلال صحبت بکنم. C'est impossible. Les supporters, ils sont impressionnants. غیر ممکنه، اونا فوق العاده هستن. Et j'aimerais bien que les dirigeants d'Istiklal, j'aimerais bien qu'ils fassent tout pour que les clubs soient bien organisés pour les supporters. و امیدوارم که مدیران باشگاه همه کاری انجام بدن که باشگاه استقلال ساختارمند بشه که بتونن نکات مثبتی رو برای هواداران به ارمغان بیارن. خب اتفاقا دقیقاً شاید بحث امروز ما همین بود، اینکه هوادار از شرایط باشگاه راضی نیستن. یه چند سالی هست
به خاطر دلایل مختلفی، مثلا همون عدم ثبات، سوء مدیریت، اتفاقای مختلف. حالا شما به عنوان بازیکن که حرفه‌ای توی بالاترین سطح بازی کرده بودی و یه مدت توی استقلال بودی، خودت چی می‌دونی مشکل استقلال رو که شاید به اون جایی که هوادارا انتظار دارن نرسیده توی این چند فصل؟ Championnat, en fait, tu vois quoi le problème principal du club Istiqlal? Ce que moi je peux dire, il faut mettre des gens qui aiment Istiqlal. چیزی که میتونم بگم اینه که باید افرادی رو گماشت که استقلال رو دوست داشته باشن، افرادی که به هواداران فکر کنن، به خاطر اینکه هواداران هر روز هستند برای حمایت تیم، برای انگیزه دادن به تیم، بازیکنان. forcément il va y avoir des problèmes à l'intérieur de Istiqlal. و اگر افرادی باشن که استقلال رو دوست نداشته باشن قاعدتا نمیتونن کمک زیادی بکنن. چیزی که من میپسندم اینه که افرادی باشگاه رو هدایت بکنن که به هواداران فکر بکنن و استقلال رو دوست داشته باشن. بعد دیدی مشکلات مدیریتی رو توی این چند وقت. Donc tu as vu les problèmes par rapport aux dirigeants quand tu étais en Iran? Les problèmes, c'est-à-dire quel genre de les problèmes de la part des dirigeants de club. از لحاظ کادر فنی چی؟ با چند تا مربی کار کردی توی این مدت، نظرت راجع بهشون بگو، چطور بودن، رابطه شما باشون چطور بود، از لحاظ فنی چطور دیدیشون؟ Dans la période où tu étais en Iran, en fait, au niveau technique, ils étaient comment les entraîneurs? Déjà, moi je remercier tous les entraîneurs que j'ai connus à Istiqlal. ابتدا میخوام تمام مربیانی که باهاشون در استقلال آشنا شدم ازشون تشکر کنم. Et j'ai beaucoup de respect pour tous les entraîneurs que j'ai connus à Istiqlal. برای تمامشون احترام قائلم. Après c'est Stramaccioni qui m'a fait venir. Il est mon entraîneur mais il est comme mon père aussi en tant qu'entraîneur. بعدش استراماچونی باعث شد که من به ایران بیام. درسته که مربیمه ولی واقعا مثل پدرمه. Je voudrais dire merci à tout simplement à tous les entraîneurs que j'ai connus. خیلی راحت میخوام از تمامی مربیانی که باشون آشنا شدم توی این مدت تشکر کنم. حالا من می‌خواستم ببینم از لحاظ فنی به نظرت مربیای استقلال که باشون کار کردی تو شرایطی بودن که تیمو بتونن به موفقیت برسونن؟ چون بحث مدیریتی که گفتی، یعنی آدمایی بیان که مدیر باشن و دلشون به قول شما بسوزه برای استقلال. علاوه فنی چی؟ au niveau technique les entraîneurs que tu as connus en Iran à Istiqlal, est-ce que au niveau technique ils étaient مثلا شما میتونی نظر بدی با توجه به لیگایی که بازی کردی؟ pour diriger Istiqlal parce que tu es une personne que tu peux donner ton opinion parce que tu as joué au plusieurs championnats en fait. Alors moi je pense que pour dire qu'un entraîneur a été bon ou pas, il faut regarder les résultats. من فکر میکنم برای اینکه بتونیم قضاوت بکنیم که مربی خوب یا بد هستش باید به نتایج نگاه کرد. Les entraîneurs qui sont venus à Istiqlal, tout ce qu'ils ont fait. Donc en fonction de leurs résultats, on peut dire si ils ont été bons ou pas. و حالا ما میتونیم je suis un joueur de foot. OK. امروز من بازیکن فوتبالم و برای همه مربیان احترام قائلم، ولی واقعا من برای همه مربیان احترام قائلم، به خاطر اینکه برای استقلال احترام قائلم، برای هواداران احترام قائلم، ولی معتقدم که هر کسی رو میتونیم، هر مربی رو با نتایجش قضاوت بکنیم. ولی استراماچونی برای من یه فرد فوق‌العاده است، خیلی براش احترام قائلم و برای فراد مجیدی هم اینطور فرد خیلی خوبیه، مثل یه برادر بزرگ برای من. حتی محمود فکری، درسته که یه مدتی ما با هم یه مشکلاتی کوچیکی هم داشتیم. Après, je trouve que c'est quelqu'un de bien aussi. C'est quelqu'un qui a un bon cœur. ولی زمانی که ما با هم دیگه آشنا شدیم، با شخصیت هم آشنا شدیم، فهمیدم که واقعا محمود فکری هم فرد خیلی خوبیه، خیلی قلب مهربونی داره. بسیار عالی، متشکرم ازت. حالا از بازیکنان استقلال با کسی هنوز در تماس هستین؟ Avec les joueurs de Istiqlal? En réalité, non, j'ai pas de contact avec tous les joueurs. Mais
ça m'arrive d'envoyer des messages à quelques joueurs et parfois il y a des joueurs aussi qui m'envoient des messages. Mais je peux dire que j'ai leur numéro. Si j'ai besoin de parler à un joueur, forcément je vais l'appeler. در حال حاضر نه، ولی خب خیلی وقتا پیش اومده که بچه‌ها به من پیام دادن یا من بهشون پیام دادم، ولی شماره تلفنشون رو دارم و اگر که موردی باشه حتما باهاشون در شاید بخاطر اونا فرانسوی بلد نیستن، شما که فارسی انگلیسی فارسی یه ذره البته بلدی. امروز ما با هم صحبت کردیم، خیلی خوب صحبت کردیم بعد تمرین. و tu m'as parlé en persan et tu as très bien parlé en persan. Oui, j'aime bien. J'ai essayé d'apprendre cette langue-là. بله من سعی کردم این زبان رو یاد بگیرم. N'oubliez pas que je suis iranien aussi. یادتون نره ها که من ایرانی هم هستم. بله بله. صحبتی که تو فوتبال اینجا هم کردیم. Oui, on se rappelle très bien parce que tu as parlé dans cette émission-là. Voilà. Donc sinon, les joueurs qui étaient avec moi à Istiklal, sincèrement, c'est des très bonnes personnes et ils ont été extraordinaires. بازیکنایی که با هم بودیم تو باشگاه استقلال فوق‌العاده بودن. واقعا هم بازیکنای خوبی بودن، هم افراد خوبی بودن. Donc je disais que c'est des bonnes personnes. En plus, il me manque. و واقعا دلم براشون تنگ شده. و از اینجا بهشون سلام میکنم. J'ai connu à Istiklal et je vous souhaite une bonne chance. Je pense très fort à vous. بهتون سلام میکنم، براتون آرزوی موفقیت دارم و امیدوارم که راهتون. حالا مشخصا راجع به مهدی قائدی که یادم میگفتی مهدی مثل پسرمه، گفتی هر کی باش کار داشته باشه با شیخ طرفه، اگه یادت باشه. مهدی هم دیروز درخشید، الان در امارات هست. نظرت راجع بهش چیه؟ دیشب فوق العاده بود. Ton fils, il est aux Émirats maintenant. En fait, il a joué un match hier soir. Il a joué très très bien. Alors, qu'est-ce que tu en penses? Oui, j'ai vu le match. Je suis très content. بله بازی رو نگاه کردم. خیلی براش خوشحال بودم. Ça prouve que on avait une bonne équipe. و این نشون میده که ما تیم خیلی خوبی داشتیم در استقلال. Maintenant, les clubs avaient besoin de gérer certaines choses. و الان باشگاه نیاز داره که یه سری موارد رو مدیریت کنه. C'est fierté pour moi de voir un joueur iranien qui fait des bonnes choses. و برای من واقعا باعث افتخاره که ببینم بازیکن ایرانی این کار فوق‌العاده رو انجام میده. Et sincèrement, je leur souhaite une bonne chance. برای همه بازیکن فوتبالیست‌های ایرانی، حالا چه در ایران بازی کنن چه خارج از کشور، برایشون واقعا آرزوی موفقیت دارم. خب الان میگی که تیم خیلی خوبی داشتیم. راجع به مربی هم که گفتی مربی‌ها به نظر مربی‌ها همه رو تایید کردی. پس مشکلش چی بود استقلال که جام نگرفت؟ خیلی از هوادارا شاید سوالشون این باشه، اگه میگی نفرات خوب بودن، حالا کادر اوکی بوده، بس مشکل چی بوده؟ Non, j'ai dit que je respecte tous les entraîneurs. من گفتم به تمامی مربیان احترام میذارم. Lorsque l'équipe gagne. ولی مربی خوب هست، مربی زمانی خوب هست که تیم برنده میشه. Maintenant, à vous de regarder. حالا نوبت شماست، شما نگاه بکنید. ببینید کدوم مربی ها نتایج خوبی نگرفتن. و شما این حق رو دارید که بگید که اونها مربی خوبی نبودن. و اگر نتایج خوبی گرفتن اجازه دارید بگید که اونها مربی خوبی بودن. ما میتونیم اونها رو بر اساس نتایجشون قضاوت کنیم. من چیز دیگه ای نگفتم. گفتم بهشون احترام میذارم چون به استقلال احترام میذارم و به هوادارانش احترام میذارم. بسیار جواب به نظرم کاملی بود و به قول شما با نتایج میشه سنجید. یه سرمربی رو ببینیم که چیکار کرده، موفق بوده نبوده. حالا مدتی که توی فوتبال ایران بودی راجع به باشگاه‌های دیگه، استادیوم بود که یادت مونده باشه، باشگاه دیگه‌ای که خاطرت مونده باشه یا حتی بازیکن فوق‌العاده‌ای دیده باشی، یه چیز خاص تو ذهنت مونده از تیم‌های رقیب؟ D'autres équipes qui sont dans ta tête? Est-ce qu'il y a d'autres stades qui sont dans ta tête? Est-ce qu'il y a d'autres joueurs en Iran qui sont dans ta tête? Alors si je dois parler des joueurs, on va rester longtemps ici parce que اگه بخوام راجع به فوتبالیست‌های ایرانی صحبت کنم که باید خیلی وقت اینجا با هم دیگه بشینیم. به خاطر اینکه خیلی بازیکن‌های قوی تو فوتبال ایران هست. بازیکن‌های استقلال که بودن، بازیکن‌های پرسپولیس، دو تراکتور، سپاهان، همچنین فولاد. واقعا بازیکن‌های خوبی رو دیدم هم در استقلال و در ایران و واقعا لیگ ایران رو دوست داشتم.
درسته. حالا امکانش هست خود این احتمال رو میدی که روزی دوباره برگردی به لیگ ایران؟ Est-ce qu'il y a une probabilité pour toi une fois en Iran à Istiqlal ou à une autre équipe? Bah, si je viens en Iran, c'est pour venir vous voir, pour vous dire bonjour. اگر بیام ایران برای اینکه شما رو ببینم و بهتون بگم سلام. Lorsqu'il y a une bonne équipe, ولی آدم نمیتونه سرنوشت رو پیش بینی بکنه. ولی اگه تیم خوبی باشه که سعی بکنه که رفتارهای خوبی داشته باشه، چرا که نه؟ زمانی که پیشنهاد داشته باشم چرا بگم نه؟ حتی اگه پرسپولیس باشه؟ حالا اگر من بیام به ایران، چه برای فوتبال باشه چه نباشه، حتما میام که به شما بگم سلام. Même si cette équipe ce sera Persepolis qui te propose. Je peux pas dire non. Moi j'ai rien contre Persepolis. نمیتونم بگم نه. من هیچ موردی راجع به پرسپولیس ندارم. بر علیه پرسپولیس موضعی ندارم. Je respecte beaucoup. من خیلی احترام میذارم به پرسپولیس. Moi je suis joueur de foot. من بازیکن فوتبالم. Je suis pas un من هوادار نیستم. Partout où il y a un ballon avec un terrain de foot, moi je peux jouer. هر جایی که توپ و زمین فوتبال باشه من میتونم بازی کنم. خیلی خوشگل جواب. اصلا حرف صحبت کردن تو هم بیننده‌مون خیلی دوست دارن. حالا بچه‌های استودیو هم خود من و امیدوارم که حتما دوباره هم دیگه ببینیم اینجا گپ بزنیم. حالا توی خاطرات مختلفی که تعریف کرده بودی برام از ایران، مثلا از عکس انداختن‌ها، حالا اتفاقای جالبی که برات افتاده، اتفاقای جالب و باحال، یکیشو الان خاطرت هست که بهمون بگی؟ چون دیگه الان جدا شدی از ما، کشور دیگه میخوای فوتبال بازی کنی، ولی حالا یک دو تاش که به نظرت جالبه، خاصه تو ذهنت مونده. Très unique les souvenirs d'Iran. Alors déjà quand je suis arrivé en Iran, la première chose qui m'a وقتی به ایران رسیدم اولین چیزی که منو تحت تاثیر قرار داد هوادارا بودن. Déjà ça c'est pas juste les supporters d'Istiqlal. نه فقط هواداران استقلال، تمام هواداران همه تیم ها. Quand on a été à Tracteur. حتی تراکتور. On est arrivé une heure avant le match. یک ساعت قبل از مسابقه ما رسیدیم برای بازی با تراکتور و دیدیم که تمامی استادیوم کاملا پر بود. اون روز رو من نمیتونم فراموش کنم. Est-ce que tu peux répéter pardon? Est-ce que tu peux répéter la dernière fois? این در ذهن من باقی مونده، نمیتونم فراموشش کنم. بسیار عالی. آیا دیوات آخرشون کفش طلعه رو بهتون دادن یا نه؟ Est-ce que tu as reçu en fait le prix pour le meilleur marqueur du championnat? Les chaussures en or? Sincèrement non. واقعا بگم نه. Et ça c'est quelque chose qui m'a fait très mal au cœur. و واقعا چیزی بود که قلبم رو به درد آورد. ای وای. Et aussi ce que j'ai pas aimé, il y a personne de Istiqlal, mais je parle pas des supporters. و چیزی که منو واقعا اذیت میکنه اینه که هیچ کس در استقلال، البته منظورم هواداران نیست. Il y a aucun dirigeant qui est venu me voir pour me dire Cheikh, tu mérites ton trophée, on va tout faire pour. هیچ کدوم از مدیرا به سمت من نیامدن که بگن شیخ تو لایق این جایزه هستی و ما هر کاری میکنیم که تو به این جایزه دست پیدا بکنی. Les supporters ils se sont battus, ils ont tout fait pour que me donne. هوادارا همه کار کردن، جنگیدن که من این جایزه رو به دست بیارم. دقیقاً کلی ما پیام. Comme les supporters ils se battaient pour qu'on me donne, c'est pour ça que moi je parlais pas parce que ils se battaient à ma place. چون هوادارا از جانب من جنگیدن، برای همین بود که دیگه من هیچگاه راجع به این جایزه صحبت نکردم. Je voulais pas leur montrer que j'étais triste parce que نمیخواستم بهشون نشون بدم که من غمگینم. Ce qui m'appartenait. به خاطر اینکه چیزی بود که واقعا این به من تعلق داشت. نه قطعا حقیقتا. Oui, en fait t'en méritais. Voilà. C'est un peu triste. یکم ناراحت کننده. خب ما اشکال نداره، ما فکر کنم همین امشب حتی با دوستانم تو سازمان لیگ تماس بگیریم بگیم آقا بالاخره یه فصل که تمام میشه آقای گلش کفش طلا داشته دیگه، حالا مراسم برگزار کردید نکردید یا هر چیز دیگه به خاطر کرونا
اون رو سعی میکنیم بگیریم و با کمک و همکاری دوستانم تو سازمان لیگ بفرستیم برای قطر. On essaie de le récupérer et puis de l'envoyer au Qatar. Non, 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 envoyez pas. Moi, je viens chercher en Iran. نفرستینش، من میام ایران خودم میگیرمش. آفرین، حتما ان شاءالله. حتی به نظرم میتونه مهمون ویژه مراسم حالا قرعه کشی یا برترین های لیگمون باشی و اون جایزه رو بگیری از به خاطر آقای گلی رقابت های لیگ ایران. Invité spécial pour le prochain championnat et tu peux en fait récupérer ton prix. Exactement, c'est une bonne idée. نظر خوبیه. بسیار عالی. C'est bien, vous avez de bonnes idées. Merci. شما خیلی نظرات خوبی دارین. مرسی. مرسی. خیلی متشکرم ازتون. ما که دوست داریم بیشتر با هم دیگه صحبت بکنیم، بذاره برنامه‌مون امشب شلوغه. خیلی ممنونم ازت. اگه صحبتی داری با هوادارا، با مردم، ما خدمت هستیم. Si tu veux dire quelque chose aux gens, aux supporters, aux Iraniens, en fait, on est là à ta disposition. En tout cas, je voudrais vous dire à vous merci. خواستم از خود شما تشکر کنم. متشکرم. Et je voudrais dire merci à tous les Iraniens. خواستم از همه ایرانی ها تشکر کنم. Ceux qui sont en Iran, ceux qui sont en dehors de l'Iran, je voudrais vous dire merci. چه اونهایی که تو کشور هستن، چه اونهایی که خارج از کشور هستن. Merci à tous les gens qui m'ont encouragé, qui m'ont soutenu dès le début de la formation. ممنونم از همه افرادی که من رو ترغیب کردند و من رو حمایت کردند. Et merci à mes parents iraniens qui sont à Ekbatan. از خانواده ایرانی، پدر و مادر ایرانیم که در اکباتان هستن تشکر میکنم. Merci à mon ami, à mon frère Ali. از علی برادرم و دوستم تشکر میکنم. Sincèrement, je voudrais dire merci à tous les gens que j'ai connus et à Dr Soutudeh, à tous les présidents que j'ai connus à Istiglal et à tous les supporters de Istiglal. تشکر میکنم از همه افرادی که تو ایران شناختم، هواداران استقلال، حتی مدیران استقلالی که باشون توی این مدت آشنا شدم. Tous les supporters de Persepolis, de toutes les équipes. هواداران پرسپولیس، هواداران همه تیم ها. Je voudrais vous dire merci parce que vous savez دوست دارم ازتون تشکر کنم. میدونین que tous ensemble on peut faire quelque chose d'extraordinaire. وقتی که ما همه با هم هستیم میتونیم یه کار فوق العاده انجام بدیم. Merci, merci, merci à tout le monde. ممنون از همگی. متشکرم. آخرش هم فارسی دیگه. آخرش هم فارسی. الان فارسی. Est-ce que tu peux parler quelques phrases en persan? بله. Oui, quoi d'autre? بگو هر چی که فکر می‌کنی می‌تونی. Oui, vas-y. اوکی تو بگو. من میگم که امیدوارم خیلی زود ببینمت. Tu comprends? نفهمیدم. Tu peux traduire à Milan? il dit que j'aimerais tout. Persan. آقای میساقی میگن شما میتونی تکرار کنید به فارسی. بله میگم امیدوارم خیلی زود ببینمت. اوکی انشالله من خیلی خوشحالم. انشالله میبینمت. مرسی. خیلی ممنونم ازت. متشکرم. مرسی beaucoup. ان شاءالله که موفق باشی در باشگاه جدیدت. ممنونم از شیخ دیاباته. Bonne chance dans ton nouveau club. خیلی مخلصیم. بارک الله. خیلی مخلصی. یه کلمه هم اضافه کرد. متشکرم. متشکرم شیخ. شبت بخیر.